و رب ما در آسمان ها به پرنده نان میدهد، به تو نمیده. و الله برای سگ ها نان میده، تو را نمیده. کل دنیا یک طرف شو به تو خیر را برسان، نمیتونه برسان جز و اندازه که خدا خواسته باشه. واعلم ان الامه لو اجتمعوا على ان يضروك بشيء لم يضرك بشيء الا بشيء قد كتبه الله عليك. کل دنیا یک طرف شو که ضرر را برات برساند، ضرر رسانده نمی مگر به قدری که الله خواسته باشد. یقین به الله داشته باشین، یقین به امریکای خائن نکنین. حالا صاحب اگر امضا نکنیم تجارت ختم می شود. اگر امضا نکنیم نانایی که از کشال است او به ما نمی رسد. یک کبار خود زیاد زدیم، کجا شد؟ ولی خود امضا کردی نه؟ نان برات پیدا شد یا بیکاری؟ امن برات پیدا شد یا ناامنی؟ عزت برات داده شد یا ذلت؟ کسی که دفاع میکردی که الان من امضا میکنم، بگو جوابت نه. به این ملت چی خیر را آوردی جز شر، جز ذلت، جز دربدری؟ یقین به الله داشته باشید. و فی السماء رزقکم، رزقتان در آسمان است. ان الله هو الرزاق ذو القوة المتین. پس ما ذلیل شدیم. یقین به الله بکنید، یقین به مخلوق نکنید. هر روز در نماز نمیگو ایاک نعبد و ایاک نستعین، یا الله از تو مدد میخوایم. پس به خدا میخوای بری، یقین به الله بکن. و رب ما در آسمان ها به پرنده نان میدهد، به تو نمیده. و الله برای سگ ها نان میده، تو را نمیده. رب العالمین به کرم ها در زیر زمین نان میده. تو اشرف مخلوقات هستی، اشرف مخلوقات هستی. پس متوجه شوین اگر خواسته باشیم که جور شویم به الله یقین بکنیم. او زیبا پیدا میکند، زیبا نگاه میکند، زیبا کنترل میکند. میخوایم به خدا نزدیک شویم، از این بدبختی ها خلاص شویم، از این ذلت خلاص شویم. مخالفت حکم خدا را نکنید، مخالفت حکم رسول الله را نکنید. در بدر میشین. هر کسی که مخالفت شریعت الهی را میکند الله ذلیلش میکند. پس تقوا را غلط ترجمه نکنین. فلانه متقی است یعنی چی؟ هر چیز پیش ما سرچپه شده. کسی گنده بپوشد، جولیده بپوشد، چرک و چتل بگردد، دو بزند، چرس بزند، بچه ای ولی خداست، غرضش نگی. ای خدای رقم تعریف نکرده. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. من المتقين؟ الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. الله إيرا متقي گفته، الله چرسی را متقی نگفته، چرک و چتل الله متقی نگفته. ای برادر گلم چرا از دین نمیفهمی؟ تقوا را درست بگی. فحش میگوید، دو میزنه، چټیات میگه، او غرض نگی ولی خداست. ولی خدا دو میزنه، دروغ میگوید، توهین میکنه. لا حول ولا قوة الا بالله. درست متقی شوین.